است و فضا فضایی داره. در اینجا که ما هستیم شما احساس دوری از وطن نمی کنید. اما فقط چند کیلومتر دورتر از اونجا یک فضای دیگه است که شما هیچ باور نمی کنین که این دو منطقه مربوط یک شهر میشه. عیدتان مبارک. ما فاطمه موسوی هستم در لندن. ما اومدیم خانه اوباجان جوینده که مهمان اوباجان جوینده و همراه فامیلش باشیم. سلام. عیدت تبریک. عید شما مبارک. مشکل دروازه رو بهم کسی دیگه داخل نشه. سلام فاطمه جان. خوب هستین؟ خوشحال هستم. خوشحال تبریک. عید شما تبریک. روزه نمازم قبول. خوب هستین؟ صحت مند باشید. بفرمایید. چه خانه مقبولی، چه یک فضای عاشقانه، چه یک خانه نقلی قندل دارین. البته اینا بگوین سلیقه کدام تان بوده؟ نظردین. نظردین بابا. اوپای جان، لندن یک شهر بسیار بیروبار است. مردماش با فرهنگ‌های مختلف. اصلا یک سوال از انگلندیا خودشان کجاست؟ ما هم کم میبینیم ایشان. انگلیس ها اکثرا مناطق خود دارن که بیشتر در اون مناطق زندگی میکنن و بعض مناطق لندن است که بیخی تخلیه کردن، یعنی هیچ انگلیس در اونجا زندگی نمیکنن. در روزهای اید معمولا چه قسم از اید دیدنی تان و دیدن دوستا میرین؟ در اینجا زیاد اید دیدنی نیست. در یک جایی که میرم وقتی میوه خشک و یه چیزا را که میبینم باز میگم خاکه نوبتش برست که شروع کنم بخوردم. خب نوبتش خود رسیده میتونین شروع کنین حال از این خواسته باشین. و در قسمت ای تجلیلش ارتباط میگیره که چقدر فرصت کار برادم اجازه میده که تجلیل بکنه. چون رسما خب ما رخصت نمی باشیم. کسی که بخصوص کار رسمیات کاری دارن مخصوص اونا نمیتونن که این در روزی که مصادف شد باز بتن آدم خود رخصت بکنه. دقیقا. اما اگه اتفاقا در آخر هفته باشه اونا کوشش میکنیم که اول از فامیله خود کسایی که در محدوده بسیار نیزی که فامیل هستن اونا رو ببینیم و یک برنامه ریزی بکنیم که همه یک جای شه اقلا یک روز شه. و اگر در خود روز ایدم نشه یا بعد از اید اکثرا یک روز که مناسب برای همه گی باشه کوشش میکنیم جمع شویم و یک همون ایده تجلیل بکنیم. چه کیبورد مقبولی است تامیه جان؟ وقتی که اوبای جان مصروف نواختن موسیقی است و کار میکنه همراه خود، ای تو لحظه شده که بوین اوبای جان بس و خدا به خسر درد گرفتم از بس که صداش بلند است؟ نه تو اتفاق نفتاده که بوین بس دیگه آرام باش نخواد یا صداش بلند است. بعد تو وقتی شده که اوبای جان اونجا موسیقی کار میکنن من اینجا خواب برده عاشقانه. البته با هنگای بسیار عاشقانه و آرامش. البته ما کنار ما چیز بود، یک اتاق دیگه بود، باز اساسا هر چیز لخشان نمیتره. بختر ازی که بخصوص وقتی که هیچ کس خالان نیباشه من خودم نه کنار خود میباشم که تو موسیقی اینا اتو ازی که در جایی که دیوار باشه در مقابلتون من خواستم که این وقتی که یک نمای خوب باشه بگه پای برادم یک الهام میده بیساری چیزم. به او خاطر اساسا کل چیز آوردم. در شروع کمه که تامین خانم چیز بود بر دیکورشنش بر میخورد اما حال جز دیکورشن شده تا اینکه کم کم قبول کرد که اوکی سعیسا مجازه. فامیلم دیگه چاره ندارم باید قبول کنم که کیبوردم اینجا باشم و دیگه نشت. هر قدر گفتم و تبریناتم هم بیشتر وقتی که تامینه خانم در خانه است باز اکثرا از گوشه کی استفاده میکنم.
امینه جان دید قیمق چایی را که حال آماده میکنی اسپیشال تنها برای ماست یا اینکه نه معمولا عادت داری در روزایی در روزای اسپیشال برای شماست چیز واضح است مونتا فرق میکنه باز تو نیست که باید اسپیشال دیت تیار شوه هر وقت که هوایش داشتیم که قیمق چای بخوریم تیار میکنیم بسیار ای چه قسمی آماده کردی میره؟ خب ما قدر خوب نیستم در تیار کردن قیمق چای مادرم بسیار خوب است و مقصد بینی خمیری گفته آمیانه ما خب یک چیز جور کردیم پروسیجر شه کمک طولانی است بخاطر که باید چای سبز جوش بده خوب بعد از یک کم پولی مفته تا یک رنگ خود تغییر بده و قفایش کم بالای چای خشک بیایه و گلابی مالم شده بعد از یک کم یخ مندازیم بسیار بازم جوش میتیم بعد از او باید به آمیانه میگن که اواکشی میکنه باید از یک ظرف به ظرف دیگه بریزین خوب سعید یکشانا رو درد گرفت بعد از او بازی رنگ خود تغییر میته به گلابی تبدیل میشم و امی به حساب چای ما دیگه بعد از او باز که شیر گت میشه و ایل مفته و قیماق باید تازه خودمو به جور کنیم یعنی که پسته خودت خیده خانه جور بله از شیر تازه نام خدا دیگه امیدوار است که مزیش خوب باشه عبید جان شما چند سال از موسیقی و از کار هنریتان دور بودین ای فکر میکنم بعد از تولد رومی جان پسرتان شد و امین مرحله پدر شدن و مادر شدن چقدر تغییر داد زندگی شما را؟ خب تا جای را او هم تاثیر داشته در قسمت کمکاری ما که کم تولید تر بودیم اثر نو یعنی با او سرعت که قبلا کار میکردم کار کمک برکود مواجه شد دلالش همین مسئولیت های جدید بود که دقیقت زدین آمدن رومیگک در دنیای ما و باز به تقیبش وقتی که فعالیت های ما در افغانستان کاملا استارت شد و ما لازم دانستم که پس دوباره اروپا بیم و تدابیر رو ببینم برای آمدن تامین خانم و رومیگک که ایجا با ما بپیوندن ای کلش یک پروسس بود که طول کشید و من نمیتونستم زیاد متمرکز شوم در کارهای تولیدی اقلا البته برنامه موسیقی خود داشتم او را مصروفش بودم اما کار تولیدی که بیشتر در چشم بخورم یا در میدیا باشم کمتر بودم خب خامخا سر زندگی ما تاثیرات خود داشته که قبل از آمدن رومی جان ما هر دو آدمایی بودیم که زیاد سفرهای دو نفره داشتیم شروع زندگی ما قسمی بود وقتی کارسی کردیم رفتیم به هندوستان و از همونجا بود که سفرهای دو نفره فقط یک موتورسیکل و جان خریده بودن و زیاد شهرهای هند سفر کردیم هم روی موتورسیکل دیگه اونمو سفرهای ما کمتر شد و برای خودم آمدن رومی جان باعث شد که درسای ما استاپ کنم دیگه یک مدت کار نکنم تا رومی جان 3 ساله شد دیگه نمی تغییرات بود دیگه آلنام خدا 6 ساله شده دیگه آیست آیست پس تانستیم که نرمال پیش ببریم فاطمه جان چی یک گل زیبا خواهش میکنم قابل من گل بسیار دوست دارم و خودت هم تو بزه و قدل ما بودی گل من خواهی دارم سم که عاشق گل هستی از خودت گلای مختلف رنگ های مختلف تشکر زنده باشی بسیار زیبا فاطمه جان عبید جان چقدر در زندگی دو نفره خودت تشویق کرده چقدر تأثیر گذار بوده کلانترین سپورتش نمی بوده که خودم باشم و در هر اسی که بوده از هر لحاظ که فکر میکنین آزادی زیر بر من داده که در یک جمع باشم در جمع
مردم باشم خدا خدا قوی احساس کنم خودم باشم کلش بخاطر و بجان است. هر زن ضرورت داره که در بالی خود یک مرد را داشته باشه که از لحاظ روانی از لحاظ از یک سپورتش کنه که خودش خودش باشه. این بسیار یک چیز ضروری است که هر زن ضرورتش داره مخصوصا زنای افغان. دقیقا مردی که دوشا دوش شانه به شانه امرای خانم خود باشه. دقیقا بابا جان یکی از دلیلی که دوستش دارم همین است که واقعا مرد واقعی زندگی است از این لحاظ. اما تعریفایش خوب است و پیش روی خودش نکنی. آنه خودش نمیگم باید ما خودت باشه. ما همراه اوبا جان جوینده طرف استودیو میریم و گپای اصلی را در اونجا میزنیم. چه نظر داریم بچه؟ گپ خوب است فقط چون من اینجا میزبان شما هستم به شیوه ما میریم در استودیو را اگه موافق باشین. حتما حتما شیوه شما بسیار متفاوت است. ببینیم ببینیم زیاد دستی چای بالا دست نداریم با اون خاطر خوب است میکردیم وایس کل بریم. اوبای جان معمولا میگن که پدر خیلی دوست داره که بچهش یکی از عادتهاش یا یکی از کارهایش یاد بگیره یا اینکه ادامه بده. شما همون کار یا همون عادتی را که خیلی دوست دارین رومی جان از شما بگیره او چی است؟ سپورت. به خاطر از ما فکر میکنم که بسیار یک بنیاد اساسی و خوب است برای هر انسان که اگر بتونه برای هر طفل که از طفولیت به فرهنگ برشته بشه و ورزش یک انسان میتونه واقعا همه گپایش تغییر بده از شکل ظاهریش گرفته تا ذهنیتش تا درونش. ورزش واقعا اثرگذار است. دقیقا دقیقا میگم ورزش آدم جوان نگه میذاره. او گفتم است جانی پایک زدن کد از این بایسکل نفس ما را کشید. شما زیاد منتظر مانده. خوب شد که بخیر همین روز رسیدین. بسیار مانده شنو باور کنید. خوب شد که بخیر. شما زود وقت رسیده بودید؟ ما یک 3 ساعت میشه زیاد نیست. بس عشاق آغاز کنه میده میده ساز کنه بس عشاق آغاز کنه میده میده ساز کنه. چیزی که بعد از 3 ساعت پای زدن و بایسکل رانی خستگی آدم میگیره یک آهنگ کاغذ پیچ و جدید اوبای جان جوینده است. وطنکی بخانه دل خدا باز کنه دل خدا باز کنه کرتا کمر چین داری نگاه شیرین داری کرتا کمر چین داری نگاه شیرین داری یار وطن دمت گرم اگه تم کین داری یار وطن دمت گرم اگه تم کین داری ها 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 ها
پس می دوست دارم ایار زای یارانه پس می دوست دارم ایار زای یارانه رقصیده رقصیده چو دانه های باران چو دانه های باران رقصیده رقصیده چو دانه های باران چو دانه های باران گرد کمر چین داری نگاه شیرین داری گرد کمر چین داری نگاه شیرین داری یار وطن دمیر کرد عداو تمکین داری یار وطن دمیر کرد عداو تمکین داری ای ماه ناز نازم ای خونچه نیازم ای ماه ناز نازم ای خونچه نیازم تا پرده قطعن دره غزل بسازم دره غزل بسازم تا پرده قطعه تو را غزل بسازم تو را غزل بسازم گرد کمر چین داری نگاه شیرین داری گرد کمر چین داری نگاه شیرین داری یار وطن دمیر کرد عداو تمکین داری یار وطن دمیر کرد عداو تمکین داری یار وطن دمیر کرد عداو تمکین داری بسیار اگه آهنگ زیبا و شانه پرانه که بای جان و بای جان یه آهنگش کمرچین کی ساختن؟ یه آهنگ دیر وقت میشد پیش خود داشتم و دوست داشتم که یه آهنگ تنظیم بکنیم موسیقی و گپایش ما فقط روی مصرفت هایی که در زندگی شخصی خود داشتیم کمتر تانستیم که اگذر دیرتر اتفاق افتاد اما خب خوشبختانه که بالاخره اتفاق افتاد بسیار عالی بله این آهنگ کاملا گرفته شده از آهنگ های اصیل محلی ما شماست که در خون همه اگی است من نمیتونم که کردیت شو بگیرم که کمپوز هم هست خب البته ملودی های چیزهایی درش اضافه شده از طرف خودم که میتونم بگم که کمپوز کردیم اما آهنگ است که در وجود کلگی است من فکر میکنم زیاد چی نیست زیاد تنوع نداره اما خب همین چیزهای اصیل لازم نیست که زیاد تنوع داشته باشه به خیلی تو اصیل نگاه شد و مقبول تر است اما نظر در دیگه آهنگ های قبلی تان کمی متفاوت تر است چرا؟ بله با سبک کاری من متفاوت است من فکر میکنم در مرحله زندگی یک هنرمند گذر که میکنه از مراحل زندگی خود چیزهای دیگه برش جالب میشه و او کاملا منعکس میشه در کار هنریش من فکر میکنم دور شدن و تحمیل شدن دوری از وطن سبب شد که اون چیزهای بسیار اصیل خود از اون کشور برای من بیشتر جذاب شد بسیار عالی عبید جان معمولا تمام هنرمندا روی یک پلان مشخص کار میکنن وقتی بخواین یک فعالیت نو یا یک اثر هنری نو تولید کنن ده. پلان کاری شما چه قسمت است؟ سالهای پیشه که بسیار متمرکز کار میکردم پلان کاری من قسمت بود که من پیش خود هدف داشتم که در هر سال اقلا کمترین چهار پارچه تا بیشترین دو چند چهار که هشت میشه تولید داشته باشم و اون چیزهایی که دوست دارم از انعکاس بیفته از طریق آواز ما و کار ما و سلیقه که ما دوست داشتم برای تنظیم موسیقی پلان نمیده بود اکثرا و اما خب در یه آخر او باز یکمه که بسیار بدی پیش میرفت دلیلش بیشتر مصرفت های
شخصی خودم بود از فامیلی و طفلک ما که به دنیا آمد تا دو سال زندگیش ما تانستیم که نوزم در افغانستان باشیم و فعال باشم در رسانه و اون برنامه‌ای که وجود بود. اما باز بعد از دو سال که طفلک ما دو ساله شد دیگه باز ما فکر میکردیم که شرایط اوضاع امنیتی و همه گپا به سمت روان بود که فکر میکردیم که باید ما پس انتقال بکنیم و فامیل هم انتقال بکنیم بخاطر از اینکه مرحله مکتب و کودکستان و این مسائل طفل که پیش میاد بتونیم در یک نقطه باشیم که اون مسائل به شکل درست و به موقع صورت بگیره. قسمی که در لا بلای گپایتان اوبای جان یاد کردین در می جریان شما آهنگای تولیدیتان کمتر شده بود و در یک مرحله دیگه از زندگیتان بودین. اولین آهنگی را که بعد از این دوران شما تولید کردین فکر میکنین کمی متفاوت تر هستن نسبت به آهنگای سالهای قبل؟ بله، امون رقم که براتان گفتم یه دیگه منعکس کننده امون احساس امروزی ما است که ما دوست داریم تماما چیزای اصیل کشور خود ما را بتانیم که بیشتر انعکاس بدیم و بیشتر رویش کار شود که اونا همیشه زنده و پرجلایش باقی بمانند. بسیار عالی، ما منتظر کارهای جدیدتان هستیم اوبای جان. زنده باشین. اوبای جان، شما شخصی هستین که 28 سال در لندن زندگی میکنین. زندگی در اینجا چقدر روی سبک هنریتان، روی سبک موسیقیتان تاثیر مانده؟ فکر میکنم خامخواب تأثیرات خود داره. انسان ها وقتی که سفر میکنن با اجتماع و با فرهنگ های مختلف دنیا بلد میشن و دسترسی پیدا میکنن با اجتماعات مختلف، دیدگاهشان بر زندگی وسیع تر میشه، فرق میکنه و او سبب میشه که امو در سبک کاریشان هم اکثرا باید تبلور رو بیافه و بتانن که امو چیزی که حس درونیشان است و رو بتانن که در موسیقی خود منعکس بکنن. که من فکر میکنم چیزی که بسیار زیاد بیرون بودن از داخل افغانستان که اکثرا امکانات بسیار محدود بوده در کشور، چیزی که من بسیار سرش میتونم انگوش بونم امکانات بهتر است. امکانات نشر بهتر نه، امکانات از این که یک کار خود آدم بتانه خوب با تکنولوژی امروزی ثبت بکنه و بتانه با کیفیت بهتر تا عرضه بکنه، او امکانات خوشبختانه دیجه داریم. ما کارهای ما بیشتر، البته قبلا تا زمانی که کشور یک ذره وضعیت بهتر داشت از لحاظ امنیتی و یک کشور بود که موسیقی اقلا ممنوع نبود، ما تمیلگره بسیار خوب داشتیم برای آهنگای خود، کسایی که اقلا بخش مالیش تمویل میکردن. او یک بخش بسیار عمده هر کار است در هنر که با تاسف بعد از تغییرات اخیر این مسئله بسیار زیاد مشکل است و دامنگیر کل هنرمند است، چون یک هنرمند میتونه نهایتش بسیار وقت بگذاره از اعظم کارا به خاطر خلق کردن یک اثر و برش بسیار مشکل است که بازور بتونه خودش از لحاظ مالی هم تمویل بکنه اون رقمی که دوست داره که با اون کیفیتی که میخواه که او را عرضه بکنه. یک رقم بسیار گزاف ایجاب میکنه اکثر کارا که او را متاسف دیشه و روز همه هنرمنده ما فکر میکنن که با این مشکل دچار هستن. اوبای جان، شما در بین گفتایتان از افغانستان تغییر رژیم صحبت کردین، اولین احساس شخصی خودتان در مقابل حکومت جدید چی بود که وقتی که اونا گفتن دیگه موسیقی اجازه نیست؟ فاطمه جان، این اتفاقا بسیار تدریجی افتاد، ما زیاد شگفت زده نشدیم. چرا؟ اگر ما بگویم که ما بسیار شکر زده شدیم و غافلگیر شدیم و تا نبود، ما کاملا شرایط می دیدیم که به می سمت روان بود. اقلا من می دیدم میره
و درمی دو دهه که بسیاری ها فکر میکنن که یک دوره بسیار شگوفان برای فرهنگ و هنر و گپا بود، اطور که فکر میکنن هم نبوده و شرایط واضح اقلا ممنون نبوده هیچ چیز، اما یک کار خوب و درست و ارزشمند نهادهایی که مربوط دولت شوه یا کانونهای فرهنگی ما شما شوه هیچ وقت اونا تمویل نمیکردن و حتی تشویق هم نمیکردن و حتی تشبس هم نمیکردن که رسانه او را بیشتر به چشم بزنن یا نشه شو. ما فکر میکنم در این 20 سال آخر بسیار زمینه برای چیزهای مبتذل و چیزهای بسیار ارزان بسیار زیاد فراهم شد و بدبختانه که زیاد انعکاس هم یافتن. خب این مشکلات بدبختی را در جامعه ما شما داشتیم که اما خب بازم رویم رفته اقلا ممنوعیت وجود نداشت، هر کس برابر واسه توان خود و امکانات خود و همه گپایی که یک انسان میتونه برای خود فراهم میکرده چون اقلا آزادی را داشت. دیگه وقت ما میفهمیم که زمان میرسه که طالب با تمام من همین پدیده که با یک بسته از مشکلات من او را ما کامل انتظارش داشتیم و او اتفاق افتاد بدبختانه. دیگه واقعا مشکل است برای هنر، برای نه تنها برای هنر و هنرمند، برای انسان های از او کشور که بسیار نیاز دارن به سرگرمی، بسیار نیاز دارن با چیزهایی که با او بتانن چند لحظه خود راحت بسازن و روحشان و روانشان سی قلب بزنه یا آرامش و مو غبار از مشکلات از روی زندگیشان برداره که او را کاملا از پیشان گرفته شده. ما زیادتر تاسف ما بر از مردم است تا به خودم. اوپای جان معمولا بعضی از اشخاص یک جای خیلی مخصوص یا یک کنجی را دارن به خاطر از اینکه وقت میخواین تنها باشن فکر کنه درباره کارهای جدید. شما که میخواین تنها باشین کجا میرین؟ پیش از اینکه بگم کجا میباشم، من این خلوتای خود بسیار دوست دارم و بسیار برای من عجیب غریب اینه معصرم تمام میشه برای از اینکه خلاق باشم. بیشتر وقتا اگه فرصت زیاد نباشه که نوخانه میباشم، هم کنار خود دارم که کش میکنم با موسیقی بگذارنم، یا وقتایی که اگر اگر فرصت بیشتر دست بده باز میتونم که یک قایقه که کوچک دارم که میتونم برم در یک کنجه که کمتر سر صدا باشه. جالب است که ما کپچان میزنیم مگر ما ریورس میریم. حتما موج آو آو جریان شده رفت. او بای جان موسیقی چقدر برایتان مهم است؟ فاطمه جان من فکر میکنم موسیقی یک اسه بسیار عمده زندگی من رو تشکیل داده. از کودکی زمانی که ما زیاد متمایل شدم به این که موسیقی را جز از زندگی خود بسازم و این بسیار تأثیر گذار بوده سر شکل دادن زندگی ما، هم از لحاظ ذهنیتی هم شخصیتی بینش ما به زندگی و به دنیای بیرون ما. من فکر میکنم شکل داده موسیقی. من فکر میکنم از بزرگترین دستاوردهای ما به مسابقه یک موزیسن تنها اثر موسیقی من نبوده، همین تأثیرات خود موسیقی بالای زندگی من بوده، بالای شخصیت من، بالای بینش من به زندگی.
دیگه ارزشمند است برای ما واقعا. چرا موسیقی را انتخاب کردین؟ موسیقی یکی از هنرهای بسیار دستیاب بوده برای ما. خوشبختانه جز فرهنگ در افغانستان مخصوص برای شهرنشینا جز زندگیشان بوده. در هر خانه یکی دو آلی موسیقی بوده اکثرا که ما هم از اون جمع فامیلای هستیم که یکی دو آلی موسیقی اکثرا در خانه بوده و کسایی که دسترسی داشتن به آلات موسیقی برای ما همیشه زیاد جذاب و دوزشنی بودن. اونا برای ما همو الهام دادن که ما موسیقی رو دوست داشته باشیم و ما هم از موجا دریافتم که من میتونم که اهل موسیقی باشم. لواختن آلات پرده ای رو آموختم پیش خود و باز پسانا آوازخانی رو هم شروع کردم. در آغاز من زیاد مرا آلات ضربی زیاد جذب میکرد. در گروهی از هنرمندایی که می نواختن و می خواندن ما بیشتر توجه ما متمرکز به آلات ضربی میشد، به درام، به تبله، تمام آلات ضربی. باز چندین سال بعدش در فستیوال های موسیقی اشتراک می کردیم از طریق مکتبی که بودیم و او جزارتش احساس شد که ما اگر بتانم بخوانم، چون من ترانه ها و آهنگای دیگه کسایی که در فستیوال اشتراک میکردن برای زنها تنظیم میکردم، میناختیم. باز همون سبب شد که اساسا در مورد خود دریافتم که من میتونم بخوانم. اوبای جان بریم یک سفر در گذشته. چقدر در گذشته شما همراه خودتان کار کردین و زحمت کشیدین اولین آهنگتان ایراد دادین؟ یک سفر بسیار با هیجان و بسیار بامزه بوده برای ما. زیاد من خودم آدم چیز بودیم، زیاد دوست داشتیم که همون خوبترین خوده اگر آدم بتانه بکنه. یعنی از اینم قدرم که گست اونمون رو 100% خود آدم بکنه و ما بسیار دوست داشتیم همیشه ریاضت و تمرین و اینا رو. خوشبختانه ما آدم سرخیزم بودیم و صبح رو دوست داشتیم و یک بسیار مدت طولانی ما صبح رو اولین کس بیدار می شدم و 2 ساعت یا 3 ساعت تمرین میکنیم. هنوز گاگایی میکنیم و دوست دارم او حس و او انرژی رو که میگیرم از ریاضت. و زیبایی هنرم دمی است که هیچ گاه در انتهایش نمیرس انسان و هر روز نیاز است به ریاضت، به زحمت و هر روزی که یک هنرمند بتونه او کار بکنه بسیار خود راضی احساس میکنه. رضایت خودش از لحاظ روانی پیش خودش کسب میشه. موسیقی رو پیش کی آموختین و جان؟ موسیقی رو ما پیش خود شروع کردیم. سالهای آغازین کار خود که اون تقریبا 6 الی 7 سال اول کاملا خودم از گوش کردن یاد گرفتیم. و باز زمانی که کمک مسئولیت های درسی ما اینا کمک کاهش یافت که همون فرصت برمد داد و در این کشور آمده بودیم. باز ما زیاد تجسس کردم که اگر بتونم با کسانی که زیاد میشنیدیم و از موسیقیشان الهام میگرفتیم نزدیک شویم و بتونیم ازشان بیاموزیم. خب باز ما خوشبختانه از یک طریق یک دوست ما معرفی شدم با غزلخوان بسیار معروف پاکستان غلام علی صاحب. همراه از اونا در انگلیس معرفی شدیم و خوشبختانه
از نزدیک امروشان دیدم و باز اونا هم ما بسیار مهربانی و پشانی باز پذیرفتن که شاگردشان شایم و یک رسم و یک سنت وجود دارد در موسیقی شرقی که شاگرد وقتی که میشن کسی استاد برش یک دعوت گرفته میشه و گرمانی میگن رو اهل خرابات باز امو مراسم گرمانی صورت گرفت و پیش غلام نصیب رسمی شاگرد شدیم و من از پیشان درس میگرفتم. خب باز من اکتفا نکردم صرف با او درس ها، باز یک دوره چندین دوره باز من رفتم هندوستان برای فراگیری موسیقی، کورس های کوتاه مدت 3 ماه 6 ماه گرفتیم در اکادمی سروش وادکر در بمبئی. دیگه ای ادامه داشته و هنوز ادامه داره، ما فرا میگیریم از اندوخته های دیگر ها. یعنی هم قسم گفتم زیبایی از این هنر دمی است که هیچگاه در جای نمی رسیم که فکر کنیم که حال شده دیگه همه کار. هر روز که نیاز از برای فراگیری و هر روز یک روز نو است برش. معمولا تمام هنرمندا شاید یکی از آهنگای خود در بین تمام آهنگا دوست داشته باشه. اگر شما پرسیده شد کدام آهنگ تانه بسیار زیاد دوست دارین، کدام آهنگ است؟ ما آهنگ با من به من خود زیاد دوست دارم. چقدر مقبول او آهنگ وقتی که جو کت از اون واژه ها او آهنگ بسیار در بین خود همکارای ما و خود ما بسیار در گوش کل ما آشنا شده بود. مخصوص این واژه هایی که با من به من، این واژه های خودم بود که خوشبختانه باز کسی که تصنیفم برای من نوشته کرد، یما جان یکمنش، او هم این واژه را نخواست که جاگزینش بکنه چیز دیگر. دیگه باز این آهنگ من یک سال با خود عمل کردم تا اینکه باز موسیقی که دوست داشتم برش تنظیم بکنم و هنرمندای بسیار خوب حرفوی از کشورهای مختلف دی کار کردن. در هالند ثبت شده در استودیو یاماها. اتفاقات بسیار خوب و بجا افتاد در آهنگ که همش دست به هم داده و آهنگ بسیار دلنشین برای خود ما قلم زیادتر. یعنی در جمع اثرهای کتابال داشتیم یامو بودم. بسیار عالی. چقدر با تهمینه جان ما هم نظر هستیم؟ والا خوشبختانه که تامینه جان با ما بسیار چیز است، موافق است. میخواستم بگویم مثلا سوال ما از تامینه جان هم میکنیم. خوشبختانه که البته ما زیاد دوست ندارم که چیزی از خواستهای خود یا نظرات خود تعمیل بکنم. اما خوشبختانه تامینه خانم با بسیاری چیزهایی که من دوست دارم موافق است یا اقلا کش میکنه که خود عادت بده و کیف بکنه. کی زیاد پیسه به خاطر لباس مصرف میکنه؟ خودم؟ یه دیگه معلوم دار است. ما حتما کلیگی فکر میکنه که تامینه خانم باید زیاد مصرف کنه. نه، ما زیاد مصرف میکنم. لباس ما دوست دارم. اشتهای کی زیاد خوب است؟ از آبای جان. از ما خوب است، من تا آبای جان زیاد اشتهایش خوب است. غذا را زیاد دوست داره. از تامینه خوب است وزیز. مرد چی جان دارم که نان بخورم. بیره جوابشه که بگه و نگم کلگی میفهم. کدامتان وقت زیاد ضرورت داریم برای تیار شدن؟ چه خوب سوال کردی. ایره ما باید بگویم که زیادتر وقت خانم ما وقت زیاد ضرورت دارن که تیار شوند.
اما ده مسئله ما برعکس ما همیشه تیار میشم با باید یک نیم ساعت 40 دقیقه منتظر به جان بشینم. تو وقتایی میشه که اگه من بیرو باشم بیرون از خانه باز براش ناشته میکنم که خلاص شدی یا زنگ میزنم که خلاص شدی زیاد وقت میگیره. خب بختره که من یک ذره نیازم دارم به تیار شدن زیاد. چرا قابل خلص؟ او بجان بدون از این که به کدام میمانی جای بره یک ساعت یک ساعت مکمل کمش هم مبالغه میکنم من تا 40 دقیقه نیم ساعت میگیرن. در صورت که در یک موضوع هم نظر نباشه تا آخر گپ چی میشه؟ جنگ. من خوشبختانه میتونم خوب قناعت بدم. من میتونم خوب قناعت بدم، یعنی میتونم که موضوع رو به نفع خود ختم کنم. بسیاری وقتا باید به یک نتیجه برسیم، یا طرفم باشه یا ما طرف خودش رو، دیگر راه نیست. کی زیاد تنبل است؟ عبای جان فرق میکنه که در کدام مثلا چی رقم باید تنبلی خود نشان بودم. انتا تنبلی که اگر قرار باشه که خوک با زور تمینه است. من زیاد دوست ندارم، البته خواه دوست دارم، اما با اندازه که ارتباط میگیره با کی مره مقایسه میکنیم، با تامینه اگه مقایسه کنیم نه، خواه تامینه زیاد دوست دارم. مادم تنبل نیستم. سوالو خلاص شد؟ آه بسیار خوب سوالات چینده بودی. در کنش من باید خنده میکنم، کمای من درد گرفت. عبای جان معمولا برای هنرمندای دیگه کشور درباره از این که زندگی شخصی خود در سوشال میدیا و فضای مجازی پست کنه بسیار اگر پادی هست، و شما هم یکی از محدود هنرمندایی هستین که درباره زندگی روزمره و فامیلتان در سوشال میدیا پست میکنین و طبعا یک واکنش خوب و بد مردم هم دارن. وقتی که یک کامنت منفی را از طرف مردم میخوانین، اما لحظه چی احساس دارین؟ در شروع بسیار تاثیرگذار بود. با وزی که میفهمید که من کار درست میکنم، اما خواه مخواه وقتی که یک حرفای زشت و رقیق آدم مشنوست تاثیرگذار خود است. من چندین راه را پیش گرفتم که کمرنگ بسازم تاثیرات زیره، وقتی رزی که چون میفهمیدیم که کار را که من میکنم یا چیز را که من میخوایم بکنم و کاملا کار درست و اخلاقی است که هر انسان یک جامعه، یک بخصوص یک کسی که اهل هنر است باید کارهایی را بکنه در جامعه خود که او واقعا مؤثر است برای او و احساس میشه کمبودش. جامعه ما که به نهایت در چند دهه آخر به نهایت از فامیل دور رفته و حتی محافل بسیار فامیلیشان قسم شده که هر چیز از غیر از فامیل و بسیار زیاد کمبودش احساس میشد، میره همون مشکلات و تمام چالش هایش را به عهده گرفته، همیشه دوست داشتیم که ایره ترویج بکنم. افتخار کردن در کنار فامیل خود و تمام چیزهایی که لذت بخش است و انگیزه میده فامیل های عزیزه. در شروع چالش بیشتر بود، حال کمتر شده. من فکر میکنم که زیاد دوستا و کسایی که یک کمه که مثبت فکر میکنن زندگی را و زندگی را دوست دارن، اونا زیاد طرفدار از این مسئله هستن، و یک تعداد کسایی که هنوزم زیاد تاریخ فکر میکنن و زیاد سنتی فکر میکنن، اونا مخالف هستن که من برای خودشان تأسف میکنم به حال خودشان که اینقدر یک چیز یک فکر میکنم یک ارزشی که بسیار ضرور است برای زندگیشان، او را نادیده میخواین بگیرن و میخواین به خاطر تعصب و به خاطر چیزای سنتی که برشان ارث مانده او را بیشتر برای خود حاکم میسازن در زندگی خود، و حتی دست به این میزنن که کسی که مخالف نظرشان باشه او را دشنامون بدن. من فکر میکنم که وابا جان خودشان تا با ما. عبای جان تعداد زیاد از آهنگای شما عاشقانه است،
اگر از شما بپرسم که از بین تمام آهنگای عاشقانه تان یکی را تقدیم تامینا جان کنین، کدام آهنگ است؟ آهنگی که ما بعد از عروسی خود ازدواج خود با تامینا خانم او را جور کردم که انگیزشم امی زندگی امی مرحله جدید بود زندگی لابلای زمزمه است که ما او آهنگ زیاد دوست دارم و برای تامینا خانم سرودیم. تکرار می شوی دلا بلای زمزم تکرار می شوی آواز عاشقانه آواز عاشقانه گیتار می شوی تکرار می شوی که چشمهای جهان خواب می روند وقتی که چشمهای جهان خواب می روند در نغمه های گوش شده بیدار در نغمه های گوش شده بیدار می شوی تکرار می شوی